السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ترجمه آیه چنین است: به سوی راه پروردگارت با حکمت و اندرز نیک دعوت بده و با آنان با دلیلی که بهترین باشد به بحث و گفتگو بپرداز. یقینا پروردگار تو داناترین است به کسی که از راه او گمراه شده است و او به هدایت یافتگان نیز داناترین است. در قرآن شریف خداوند متعال در این آیه و نیز در بسیاری از آیات دیگر که در آنها به تبلیغ و دعوت سفارش فرموده است، در همانجا دستور داده است که تبلیغ به شیوه احسن انجام شود و به نصیحت سفارش کرده است تا هم بر دیگران اثر بگذارد و هم سودمند واقع شود و کسانی که به آن عمل می کنند تبلیغشان همواره ثمربخش و اثرگذار است. به فضل الهی آنان تا حد زیادی موفق می شوند. پس باید همواره این اصل را پیش روی خود نگه داشت. امروزه به سبب شبکه‌های اجتماعی مردم گمان می کنند که تبلیغ بسیار آسان است. کسانی که شوق دارند با اشتیاق فراوان می کوشند این کار را انجام دهند. یا بعضی نیز هستند که به مکانهای عمومی می روند، جایی که در برخی کشورها اجازه هست. در پاکستان و مانند آن که اجازه تبلیغ نیست، پس کسانی که شوق تبلیغ دارند در آنجا رفته و شوق خود را برآورده می کنند. این کار خوبی است، اما برای تبلیغ نیز شرایط و آدابی وجود دارد که باید همواره مد نظر باشد، وگرنه نتیجه معکوس خواهد داشت، همان گونه که خداوند متعال در همین آیه فرموده است: بنابراین این نکته را بفهمید و سپس تبلیغ کنید، زیرا برخی افراد با تبلیغ خود بر دیگران اثر منفی می‌ذارند و به جای اثر مثبت اثر معکوس پدید می‌آید و گاهی به بیگانگان فرصت داده میشه که بر جماعت و نیز بر تعلیم جماعت احتراز کنند، اعتراض‌هایی که از واقعیت‌ها دور است. سپس برخی افرادی که تازه وارد این میدان شدند و میپندارند که دلایل بزرگی در اختیار دارند، وقتی دلایل در واقع وجود ندارد و نمیتوانند مخالفان را قانع کنند یا دلیل محکم ارائه دهند، دچار ناامیدی میشوند، حالان که هیچ جای ناامیدی نیست. ما به فضل خداوند متعال دلایل در اختیار داریم. بله، این سخن دیگری است که کسی فهم آن را نداشته باشد یا نتواند آن را بیان کند. جماعت احمدیه به فضل خداوند متعال سخن خود را با حکمت و دلایل مطرح می کند و مطابق همان تعلیمی عمل می کند که خداوند متعال در قرآن کریم به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عطا فرمود و خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز به آن عمل کردند.
پس باید همواره این نکته را پیش نظر داشت که تبلیغی که انجام می دهیم باید به شیوه احسن باشد. یک بار حضرت مسیح موعود علیه السلام در این باره، یعنی درباره تبلیغ، راهنمودی بسیار مهم بیان فرمودند. ایشان فرمودند که از من پرسیده شد که برای گسترش تعلیم اسلام در آمریکا و اروپا چه باید کرد؟ آیا مناسب است که برخی مسلمانان انگلیسیدان از میان مسلمانان به اروپا و آمریکا بروند و از طریق وعظ و ندا مقاصد اسلام را برای آن مردم آشکار سازند؟ زبان را می دانند، پس تبلیغ کنند. ایشان می‌فرمایند اما من به این سوال به طور عمومی هرگز پاسخ آری نخواهم داد. این نکته بسیار مهم است. همان گونه که ایشان فرمودند صرف انگلیسیدانی یا دانستن هر زبانی به خودی خود موجب آگاهی دینی نمی شود. درک لوازم بسیار دیگری نیز وجود دارد. در این زمینه نیاز به افزایش علم است، همان گونه که پیشتر نیز گفتم. در اینجا هم در جاهای گوناگون مردم تبلیغ می کنند، اما نمی توانند پاسخهای کامل به پرسش‌های مخالفان بدهند و با علم کامل جواب دهند. همین وضعیت در شبکه‌های اجتماعی نیز وجود دارد، همان گونه که پیشتر عرض کردم. پس پیش از هر چیز هر داعی الله و هر کسی که شوق تبلیغ دارد باید علم خود را افزایش دهد. اعتراضها را گردآوری کند. معمولاً پاسخ آنها در ادبیات جماعت وجود دارد و اگر وجود نداشت با تیم تبلیغی که در کشور تشکیل شده است تماس بگیرند، از آنان بهره ببرند و از افراد صاحب علم آن تیم کمک بگیرند. همان گونه که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که من هرگز پاسخ آری نخواهم داد. پس در ادامه می‌فرمایند من هرگز مناسب نمی‌دانم که کسانی که به طور کامل با تعلیم اسلامی آشنا نیستند و از خوبی‌های عالی مرتبه آن کاملاً بی‌خبرند و نیز بر پاسخ‌های نقدها و ایرادهای زمان حاضر به طور کامل مسلط نیستند و نیز از سوی روح القدس تعلیم نیافتند. و این نیز نکته بسیار ضروری است که مبلغ، یعنی کسی که تبلیغ می کند، از روح القدس تعلیم یافته باشد و با خداوند متعال ارتباط داشته باشد، به عنوان نماینده ما اعزام شوند. این امر ممکن نیست. ایشان فرمودند که مبلغین من باید با خداوند متعال نیز رابطه‌ای ویژه داشته باشند تا خداوند متعال سپس آنان را مورد تأیید قرار دهد. ایشان می‌فرمایند که به نظر من زیان چنین اقدامی از سود آن نزدیکتر و سریعتر است، مگر آنکه خدا بخواهد. یعنی اگر ما چنین کاری انجام دهیم سود آن اندک و زیان آن بیشتر است، مگر آنکه خدا بخواهد. در برخی موقعیت‌ها و گاهی ممکن است فایده‌ای هم حاصل شود و یکی دو نمونه به دست آید، اما به طور کلی همین است که اثر منفی بر جای می‌گذارد. پس یک مبلغ و داعی الله باید همواره این نکته را در نظر داشته باشد که هنگامی که می‌خواهیم تبلیغ کنیم لوازم بسیاری نیز دارد که باید آنها را فراهم کنیم. اگر چنین باشد آنگاه خواهیم توانست به درستی تبلیغ کنیم. درباره تبلیغ نخستین نکته‌ای که باید به یاد داشته باشیم این است که اسلام تنها دینی است و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تنها پیامبری است که در جهان پیام خداوند متعال را آوردند که برای تمام دنیاست و خداوند متعال ایشان را برای همه مردم و برای تمام جهان و برای همه اقوام بشیر و نذیر قرار داده و به عنوان پیامبر مبعوث فرموده است. اما اگر تا امروز تاریخ را بنگریم جمعیت کل مسلمانان هنوز هم کمتر از 1/4 جمعیت جهان است. علت این چیست؟ علت آن همین است که تبلیغ با حکمت انجام نشده و آن پیام به درستی رسانده نشده است. مسلمانان میپندارند که با جهاد میتوانند پیام اسلام را برسانند، حالان که اجازه جهاد تنها در صورتی است که دشمن حمله کند. هنگامی که به مسلمانان اجازه جهاد و برداشتن شمشیر داده شد، آن نیز در زمانی بود که کافران یا غیر مسلمانان به اسلام حمله کرده و می‌خواستند آن را نابود کنند. در آن هنگام خداوند متعال در سوره حج
در سوره حج قرآن شریف فرمود اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا وان الله علی نصرهم لقدیر، یعنی به کسانی که بدون دلیل با آنان جنگ می شود اجازه جنگ داده می شود، زیرا به آنان ظلم شده است و خداوند بر یاری آنان تواناست. این نکته بسیار مهم است و سپس تاریخ دید و آن گواه است که خداوند متعال آنان را یاری کرد و بر آن قادر بود. پس هنگامی که خداوند متعال اجازه جنگ داد به این دلیل بود که ظلم در جریان بود، اما زمانه امروز زمان چنین جهادی نیست. هیچ جنگی به خاطر دین در جریان نیست، هرچند به بهانه‌هایی بر مسلمانان ظلم می شود اما نام دین برده نمی شود. خداوند متعال و نیز پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم جهاد قرآنی را جهاد اکبر قرار دادند. پس این همان وضعیت عمومی مسلمانان است که به سبب آن امروز نیز ما مسلمانان جهان با وجود آن که جمعیت مسلمانان دنیا رقم قابل توجهی است کمتر از 1/4 جمعیت جهان را تشکیل می دهیم. ما باید همواره این نکته را پیش نظر داشته باشیم و مسئولیت‌های خود را درک کنیم که ما با حضرت مسیح موعود علیه السلام بیعت کرده ایم و با ایشان عهد بیعت بسته ایم. ما باید به این امر عمل کنیم که هم با خداوند متعال رابطه‌ای برقرار کنیم، هم تعلیم او را بیاموزیم و با عمل به آن این پیام را به دنیا نیز برسانیم. برخی افراد با نیت نیک کار می کنند، همان گونه که در آغاز نیز بیان کردم، اما آگاهی کامل ندارند یا آن معیار ارتباط با خداوند متعال را که یک داعی الی الله باید داشته باشد برقرار نمی کنند و در نتیجه دچار ناامیدی می شوند. باید همواره این نکته را مد نظر داشت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز برای تبلیغ احکام صادر فرمودند و برخی راهنمودها بیان می کردند. در روایت های بسیاری یافت می شود که یک روایت از حضرت ابن عباس است که می فرماید به ما دستور داده شد که با مردم متناسب با عقل و فهم آنان سخن بگوییم. نخستین نکته همین است که هر کس به اندازه عقل و دانش خود یا مطابق با مزاج و مذهبش با او سخن گفته شود. برای مثال اگر قرار است آمدن حضرت مسیح موعود علیه السلام به مسلمانان معرفی شود، باید از قرآن کریم، احادیث و کتاب‌های بزرگان خودشان برای آنان بیان گردد. ایشان به مبلغین این نکته را نیز فرمودند و این حدیثی طولانی است که یکی از نکات آن پرهیز از نفرین مظلوم است. این امر برای مبلغین بسیار ضروری است. همواره اخلاق شخصی آنان باید نیک و عالی باشد و معیار حقوق العباد در آنان چنان باشد که هرگز موجب نفرین هیچ مظلومی نشوند، بلکه همواره دعای مظلومان شامل حالشان باشد. هنگامی که انسان دعای مظلوم را به پشت داشته باشد، خداوند متعال در کارهای او برکت قرار می دهد. فرمودند که باید از نفرین مظلوم پرهیز کرد، زیرا میان او و خداوند متعال هیچ مانعی وجود ندارد. پس باید همواره این نکته را مد نظر داشت. این آیه‌ای که من قرائت کردم در توضیح موعظة الحسنه، حضرت مسیح موعود علیه السلام در جایی می‌فرمایند خداوند متعال بر ما فرض کرده است که اتهامات دروغین را با حکمت و موعظه نیکو برطرف کنیم و خدا می‌داند که ما هرگز هنگام پاسخگویی نرمی و آهستگی را کنار نگذاشتیم، یعنی همواره نرمی را به کار برده‌ایم. ایشان وضعیت خود را بیان می‌کنند که من با نرمی و آهستگی پاسخ می‌دهم. همواره این اصل من است و خداوند متعال بر آن گواه است و همیشه با واژگان نرم و ملایم عمل کردم. پس این همان شیوه تبلیغ است که باید آن را اختیار کنیم. بنابراین کسانی که هنگام تبلیغ به استفاده از زبان مخالف روی می‌آورند و گاه از روی خشم چنین می‌کنند، باید به یاد داشته باشند که تبلیغ ما باید در چارچوب اخلاق باشد. آنان چون دلیلی ندارند از زبان نادرست استفاده می کنند، اما اگر ما نیز زبان نادرست به کار ببریم معنایش این است که ما نیز دلیلی نداریم. برخی افراد می گویند که حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز سختگیری کردند.
نخستین نکته همان است که من بیان کردم که ایشان سختگیری نکردند و هر جا که تندی به کار بردند خودشان توضیح دادند که جز در این صورت که گاه از سوی مخالفان نوشته های بسیار تند و فتنه انگیز دریافت میشد، ما به مقداری سختی مصلحت آمیز را با این هدف اختیار کردیم که قوم با دریافت پاسخ جوش و خروش وحشیانه خود را فرو بنشاند. در اینجا نیز نیت نیک بود و این تندی نه از هیجان نفسی بود و نه از تحریک، بلکه صرفاً با عمل به آیه وجادلهم بالتی هی احسن و به عنوان یک راهبرد حکیمانه به کار گرفته شد. این تندی که من به کار بردم از رنجش های قلبی نبود، بلکه برای درس دادن بود و نیز برای فرونشاندن جوشش کسانی که هیجان زده می شدند تا در میان مسلمانان اگر من پاسخ بدهم مردم گام های نادرست بر ندارند و به زد و خورد کشیده نشوند. فرمودند که این نیز در زمانی بود که مخالفان به نهایت توهین، تحقیر و بدزبانی رسیده بودند. هر جا که نوشته ای از من دیده می شود تندی واژگان به سبب بدزبانی شدید آنان در آن زمان بوده است، چرا که آنان در توهین، تحقیر و بدزبانی نسبت به اسلام و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به نهایت رسیده بودند. هنگامی که آنان به نهایت رساندند در آن زمان چنین شد. فرمودند که نسبت به سرور و مولای ما، سالار کائنات و فخر موجودات، آن مردم چنان واژگان پلید و فتنه انگیزی به کار بردند که نزدیک بود به نقض امنیت بیانجامند. در آن هنگام ما این راهبرد حکیمانه را به کار گرفتیم. پس ایشان در کتاب‌های مختلف خود جماعت را از بکارگیری الفاظ تند باز داشتند و همین را فرمودند که در برخی جاها من این واژگان را به سبب برخی اجبارها به کار بردم، اما شما باید نرمی پیشه کنید و از الفاظ تند استفاده نکنید. و نیز در همان تندی‌ها سخن را بر اساس تاریخ آنان بیان کردند و مانند آنان دشنام و زبان زشت به کار نبردند. سپس به همین ترتیب در تفسیر این آیه می‌فرمایند برای ما در قرآن کریم این حکم است که ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن. این آیه از سوره عنکبوت است. معناش این است که با اهل کتاب مجادله نکنید مگر با دلیلی که بهترین باشد. و در جای دیگر می‌فرمایند که خداوند متعال این حکم را نیز داده است. ادعو الى سبیل ربک بالحکمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي احسن. معنی آن این است که با مسیحیان به نیکی و به شیوه سودمند مجادله شود، با روشی حکیمانه و پندآمیز که برای آنان سودمند باشد. و همین است برای مبلغ هر دینی صادق است، خواه یهودی باشد، خواه مسیحی، خواه هندو. یا امروز کسانی از میان مسلمانان که حضرت مسیح موعود علیه السلام را مسلمان نمی‌دانند. برای تبلیغ به آنان نیز همین توصیه است که به شیوهی حکیمانه و پندآمیز پایبند باشد. فرمودند اما این روش که به کمک حکومت یا نعوذ بالله با اظهار تحریک شخصی عمل شود روشی نادرست است که هرگز به هدف اصلی ما سود نمی‌رساند. اینها نمونه های جنگ و جدال دنیوی است و مسلمانان راستین و آگاهان به شیوه های اسلامی هرگز آن را نمیپسندند، زیرا از این راه نتایجی که برای هدایت نوع بشر سودمند باشد به دست نمی آید. حضرت مصلح موعود نیز در تفسیر کبیر ادعو الى سبیل ربک بالحکمة را توضیح دادند و از نظر لغوی معنای حکمت را در لغتهای مختلف ذکر کردند. می‌فرمایند که یکی از معانی حکمت حلم است و نیز این که با نرمی و با بکارگیری عقل سخن بگویید. خداوند متعال می‌فرماید که کسی که چنین نمی‌کند زود تند می‌شود و در خشم و هیجان می‌افتد و هرگز نمی‌تواند موضوعی را به دیگران بفهماند. همچنین یکی از معانی حکمت نبوت است و بر این اساس معنای آیه چنین خواهد بود که با یاری کرام الهی مردم را به سوی دین دعوت کنید. پس آنچه خداوند متعال نازل کرده و دلایلی که خود قرآن کریم ارائه داده است همانها را تقدیم کنید و از پیش خود سخنان بیپایه مطرح نکنید.
ایشان با حسرت فراوان فرمودند که اگر مسلمانان این راز را میفهمیدند یهودیت و مسیحیت را مغلوب میکردند. سلاح ما قرآن کریم است که خداوند متعال درباره آن میفرماید وجاهدهم به، با شمشیر این قرآن برای جهاد در دنیا برخیزید. اما افسوس که امروز هر چیز دنیوی در دست مسلمانان است. کشورهای ثروتمند اما آن شمشیری که خداوند متعال فرمان داده بود با آن برخیزند، یعنی برای تبلیغ با دلایل قرآن کریم به کار گرفته نشده است. ثروت نفت وجود دارد، تجارت‌های فراوان است، کشورهای بسیاری در اختیار مسلمانان است. 54 کشور مسلمان هستند، اما جهادی که با تعلیم اسلام باید انجام می‌دادند آنگونه که شایسته بود انجام ندادند. سپس ایشان فرمودند که از نظر لغوی یکی دیگر از معانی حکمت این است که از جهل باز دارد. بر این اساس معنای آیه چنین می شود که به شیوهی سخن بگویید که دیگری بتواند بفهمد و سوء تفاهم او برطرف شود. یعنی سخن باید چنان باشد که ریشه جهل را برکند و مطابق با فهم مخاطب باشد. چنان که در حدیث نیز آمده است امرنا رسول الله صلی الله علیه و سلم ان نکلم الناس على قدر عقولهم، یعنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ما فرمان دادند که با مردم متناسب با فهم و ادراک آنان سخن بگویید، همان گونه که پیشتر نیز این حدیث را بیان کردم. برخی افراد هنگام سخنرانی با استفاده از واژگان سنگین و اصطلاحات پیچیده می‌خواهند هیبت ایجاد کنند. شاید این سخنرانی‌ها بر افراد ناآگاه هیبتی ایجاد کنند، اما فایده ای از آن برده نمی شود. اینجا نیز همین اتفاق می افتد. گاه با غیر خودی‌ها یا حتی با برخی علما سخن می گوییم و آنان نیز چنین شیوه‌ای دارند، اما اگر ما نیز چنین سخن بگوییم معلوم نیست که آنان بهره‌ای ببرند یا نه، و مردم عادی اصل مطلب را درک نمی کنند. آنان فقط درگیر بازی با کلمات می شوند. اما اگر با زبان ساده توضیح داده شود ممکن است بسیاری از شنوندگان مطلب را بفهمند و به جای توجه به اهل لفاظی با شنیدن سخن شما به آن توجه بیشتری نشان دهند. سپس ایشان فرمودند که سخن مطابق با حق را نیز حکمت میگویند و این نیز در لغت آمده است. بر این اساس معنای آیه این خواهد بود که سخنی بگویید که راست و مطابق با واقعیت باشد. برخی افراد با این تصور که ما مردم را به دین حق دعوت می‌کنیم گاه سخنان نادرست نیز بیان می‌کنند. گاهی در تبلیغ اغراق رخ می‌دهد، حالان که در تبلیغ هیچ نیازی به اغراق نیست. تعلیم قرآن کریم را پیش نظر داشته باشید، احادیث را مد نظر قرار دهید، کلام حضرت مسیح موعود علیه السلام را پیش چشم بگذارید و تبلیغ کنید و سپس کار را به خداوند متعال واگذار کنید. فرمودند که این روش نادرست است که سخنان غلط بیان شود. در برابر دشمن سخن راست بگویید، در حالی که دیگران را هدایت می‌کنید خودتان گمراه نشوید، چنان که خداوند متعال فرموده است لا یضرکم من ضل اذ اهتدیتم. اگر شما بر هدایت پایدار باشید نگران نباشید که دیگری گمراه می شود یا نه. گمراهی دیگران به شما زیانی نمیرساند، از خودتان محافظت کنید. یعنی کاری که گناه یا درست است با این اندیشه انجام ندهید که از این راه دیگری را هدایت می کنم. هنگامی که هدایت شما و هدایت دیگری با هم در تعارض قرار گیرد در آن هنگام به هدایت خود بیندیشید و هدایت دیگری را به خداوند متعال واگذار کنید. زیرا خداوند متعال این را نمیپسندد که مؤمن کافر شود و کافر مؤمن گردد. او میخواهد دیگران را هدایت کند. سپس آن حضرت در توضیح همین واژه حکمت با تکیه بر کتب لغت این نکته را نیز بیان فرمودند که سخن مناسب محل و موقع را نیز حکمت مینامند. بر اساس این معنا مفهوم آیه چنین خواهد بود که در تبلیغ باید سخن به جا و به موقع گفته شود.
اگر از برخی دلایل این بیم وجود داشته باشد که دشمن برانگیخته شود و به خشم آید و این خطر باشد که بدین گونه سخن شما را نشنود، پس شایسته نیست که بیدلیل او را تحریک کنید. در برابر او دلایل دیگری بیان کنید که بتواند آنها را با دلی آرام بشنود. گویا هنگام سخن گفتن نخست باید مزاج شناسی کرد. اگر شما آنان را بی جهت برانگیزانید، چنین تبلیغی هیچ فایده‌ای نخواهد داشت. صرفاً برای بیان بزرگی خود و برای اینکه گفته شود ما راستگو هستیم، مسیح موعود راستگوست، اسلام راست است و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یقیناً پیامبری برای تمام جهان است، اگر این سخنان را بدون دلیل بگویید، جز ایجاد هیجان و تحریک نتیجه‌ای نخواهد داشت. با حکمت سخن بگویید تا مردم نیز این مطالب را بفهمند. پس این است آن خوبی که خداوند متعال در الفاظی کوتاه تمام رموز و فنون تبلیغ را بیان فرموده است و همین روشی است که اگر ما تبلیغ کنندگان به آن عمل کنیم، ان شاء الله موفقیت نیز نصیب ما خواهد شد. الموعظة الحسنه یعنی آن سخنی که دلها را نرم می کنند و بر آنها اثری عمیق می گذارد. به وسیله این اندرز توجه مسلمانان به این نکته جلب شده است که تنها با دلایل خشک کار پیش نمی رود. اکنون امروز این وظیفه جماعت احمدیه است که این پیام اسلام را به جهان برساند. هر فردی که با او به عنوان مخالف یا رقیب گفتگو می شود، باید به او گفته شود که در دین تنها دلایل خشک وجود ندارد، بلکه جنبه‌های گوناگون اندرز و نصیحت وجود دارد که باید به آنها عمل کرد. سپس فرمود که سخنان برانگیزاننده احساسات را نیز به جا بگویید، اما همراه با حکمت موعظة الحسنه را نیز در نظر داشته باشید و با به کار بردن واژه حسنه روشن ساخت که غیرت‌های دروغین بر نینگیزید. همان گونه که امروز برخی علمای جاهل مردم را بی جهت بر ضد راستی برمی‌انگیزند و با فرمان وجادلهم بالتی هی احسن این نکته را بیان کرد که هنگام مجادله نیز این امر را در نظر داشته باشید، یعنی در بحث کردن از میان دلایل گوناگون آن دلیلی را که از همه برتر و استوارتر است به عنوان اساس و مرکز قرار دهید و سایر دلایل را تابع آن سازید، زیرا اگر دلیل تاییدی فرو بریزد به دلیل اصلی هیچ ضعفی نمی رسد. برخلاف آن اگر نقطه مرکزی سست باشد، حتی دلایل تاییدی قوی نیز سودی نخواهد داشت. سپس خداوند متعال می فرماید إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. یقینا پروردگار تو داناترین است نسبت به کسی که از راه او گمراه شده است و او به هدایت یافتگان نیز آگاه است. پس در این آیه بیان شده است که شما به خوبی به تبلیغ ادامه دهید، اما اگر مردم نپذیرفتند از این نتیجه گیری نومیدانه پرهیز کنید که ما تبلیغ کردن را بلد نیستیم، زیرا ممکن است در تبلیغ شما هیچ نقصی نباشد ولی بر دل مخاطب از گناهانش چنان زنگاری نشسته است که خداوند متعال در هدایت را به روی او نگشاید. خلاصه این که باید در تبلیغ غرق و مشغول بود. این اصل اساسی است. وظیفه ما ادامه دادن تبلیغ است. نتیجه و اثر پدید آوردن کار خداوند متعال است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند که بسیاری از مولویان و کسانی که خود را عالم می‌نامند بر منبرها بالا می‌روند و با معرفی خیش به عنوان نایب پیامبر و وارث انبیا به وعظ می‌پردازند. می‌گویند از تکبر، غرور و بدکاری‌ها بپرهیزید، اما اعمال و کردار خود آنان را بنگرید. آنچه خود انجام می‌دهند را از این راه بسنجید که این سخنانشان تا چه اندازه در دلهای شما اثر می‌گذارد و بر دلهای نیکسرشتان تا کجا تأثیر می‌کند. پس اگر تبلیغ این مولویان بر دلهای شما اثر نمی‌گذارد، آنگاه حال خود را بنگرید.
اگر شما نیز همان گونه سخن بگویید سخنان شما چه اثری خواهد داشت؟ از این امر دریابید که اگر تبلیغ می کنید نخست باید عمل خود را اصلاح کنید و با خداوند پیوند برقرار سازید. اگر چنین شود تنها آنگاه تبلیغ شما درست، موفق و سودمند خواهد بود. ایشان فرمودند که اگر این گونه افراد قدرت عملی نیز می داشتند و پیش از گفتن خود عمل می کردند چه نیازی بود که در قرآن شریف آیه لم تقولون ما لا تفعلون نازل شود؟ چه نیازی بود که خداوند متعال این سخن را در قرآن شریف بفرماید؟ همین آیه نشان می‌دهد که در دنیا کسانی بودند، هستند و در آینده نیز خواهند بود که سخن میگویند اما خود عمل نمی‌کنند. پس این دلیلی است بر این که چنین افرادی وجود خواهند داشت که تبلیغ می‌کنند و مردم گاه با شنیدن دلایلشان قانع می‌شوند، اما هنگامی که اعمالشان را می‌بینند دچار بیزاری و گریز می‌گردند. اما اگر می‌خواهید تبلیغ کنید باید گفتار و کردار خود را یکسان سازید. تنها در این صورت تبلیغ شما موفق خواهد شد و در آن برکت خواهد افتاد. سپس فرمودند سخن مرا به خوبی بشنوید و به خاطر بسپارید که اگر گفتار انسان از دل صادق نباشد و نیروی عملی در آن نباشد اثرپذیر نخواهد بود. از همین جاست که صداقت بزرگ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آشکار می شود، زیرا موفقیت و تاثیرگذاری بر دلها که نصیب ایشان شد آنگونه که موفقیت حاصل شد و آنسان که ایشان بر دلها اثر گذاشتند در تاریخ بنی آدم هیچ نظیری ندارد و همه اینها از آن رو بود که میان گفتار و کردار ایشان هماهنگی کامل وجود داشت. پس اگر ما می‌خواهیم به عمل تبلیغ بپردازیم و پیام را برسانیم باید بر این روش عمل کنیم، باید بر این شیوه گام برداریم، باید بر تعلیم پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عمل کنیم و با خداوند متعال رابطه‌ای ویژه برقرار سازیم. سپس در بیان همین نکته که لم تقولون ما لا تفعلون حضرت مسیح موعود علیه السلام در جای دیگری می‌فرمایند مؤمن نباید دورویی اختیار کند، همواره گفتار و کردار خود را درست نگه دارد و میان آنها هماهنگی برقرار سازد، همانگونه که صحابه در زندگی‌های خود نشان دادند. شما نیز با پیروی از نقش پاهای آنان نمونه‌های صدق و وفای خود را آشکار کنید. تنها در این صورت است که در تبلیغ نیز برکت خواهد افتاد. این که صرفاً ببینیم امروز رسانه در اختیار ما آمده است و پس تبلیغ خواهیم کرد، از این راه نتایج تبلیغ پدید نخواهد آمد. سپس ایشان در تفسیر وجادلهم بالتی هی احسن در جای این گونه بیان فرمودند که کسی را که می‌خواهید نصیحت کنید با زبان نصیحت کنید، یعنی نصیحت زبانی انجام دهید. یک سخن واحد میتواند با شیوهی بیان شود که یک شخص را دشمن سازد و با شیوهی دیگر دوست گرداند. سخن همان است، الفاظ همان الفاظند، یک مطلب است که باید گفته شود، اما اگر به یک سبک گفته شود دشمنی می آفریند و اگر با الفاظ نرم بیان گردد دوستی ایجاد می کند. و پس مطابق فرمان وجادلهم بالتی هی احسن عمل خود را تنظیم کنید. همین شیوه سخن گفتن است که خداوند نام آن را حکمت نهاده است، چنان که می فرماید یؤتی الحکمت من یشاء، یعنی به هر که بخواهد حکمت عطا می کند. سپس فرمودند برای حفاظت از اسلام و آشکار ساختن راستی آن نخستین جنبه این است که شما نمونه ای از مسلمانان راستین را به نمایش بگذارید. پس اولین چیز همین است. این افتخار و امتیاز نیست که بگوییم ما تبلیغ کردیم یا پیام را رساندیم. همراه با رساندن پیام باید این را نیز بنگریم که در وضعیت خود چه تغییری پدید آورده ایم. تنها رساندن پیام کافی نیست و نباید به آن فخر کرد که ما احمدی شده ایم، ما تبلیغ کرده ایم و نام ما در زمره داعیان الی الله آمده است. نه، بلکه ایشان فرمودند که نخستین و اساسی ترین جنبه این است که نمونه ای از مسلمانان حقیقی شوید و جنبه دوم این است که خوبی ها و کمالات آن را در جهان
گسترش دهید. آری، هنگامی که خود به نمونه بدل شوید و سپس آن را در جهان پخش کنید، آنگاه ببینید چه انقلاب‌هایی پدید می‌آید. انقلاب‌هایی که ثروتمندان نتوانستند در جهان ایجاد کنند، شما ایجاد خواهید کرد. و درباره کسانی که چند روزی تبلیغ می‌کنند و سپس می‌پندارند که نتیجه‌ای ظاهر نشده است، ایشان فرمودند شایسته است که هنگامی که سخن می‌گوید با اندیشه و به اختصار سخن مفید بگوید. بحث‌های بسیار فایده‌ای ندارند. گاهی نکته‌ای کوتاه و بیان سریع که مستقیم به گوش بنشیند بیشتر سودمند می‌افتد. سپس اگر به عطا موقعیتی پیش آمد ادامه بده. این کار تبلیغ پیگیر و مستمر است. خلاصه این که داعی الله آرام آرام پیام حق را میرساند و خسته نمی شود. این وظیفه ماست که خسته نشویم، نه اینکه یک روز اردو یا غرفه‌ای برپا کنیم، تبلیغی انجام دهیم و سپس کار پایان یابد. نه، زیرا امروز مردم محبت خداوند و ارتباط با او را دیوانگی میپندارند. ایشان میفرمایند که امروزه رابطه با خدا را دیوانگی میدانند. اگر صحابه در این زمان میبودند، مردم آنان را سودایی میخواندند و خود صحابه آنان را کافر مینامیدند. دلها با سخنان بیهوده، انواع غفلت‌ها و اندیشه‌های دنیوی شبانه روزی سخت می‌شود و اثر سخن دیر پدید می‌آید. امروز در دنیا پرستان بسیارند، کسانی که در زمان مورد اشاره آن حضرت بودند اکنون به مراتب بیشتر شدند. در دنیا غرق شدند. بر چنین افرادی چه اثری می‌تواند گذاشت؟ از این رو نباید چنین بیندیشیم که باید فلان مولوی یا فلان عالم را با تبلیغ قانع کنیم یا فلان اهل بحث و اعتراض را مخاطب سازیم. هدف ما این است که پیام اسلام حقیقی در جهان برسد و دنیا را به این حقیقت قانع کنیم که در این عصر حضرت مسیح موعود علیه السلام میبایست ظهور کنند و ایشان ظهور کردند. برای این منظور باید تلاش کنیم. به جای گرفتار شدن در بحث‌ها، مناظره‌ها و پرسش و پاسخ‌های طولانی، از راه تبلیغ بنگریم که چگونه می‌توانیم پیام حق را به بیشترین تعداد مردم برسانیم و آنان را اصلاح کنیم. صحابه کرام نیز همین کار را می‌کردند، تبلیغ می‌نمودند. اما امروز چون مردم در اندیشه‌های دنیوی غرق شدند و فهماندن حق به آنان دشوار است، باید با حکمت بسیار آنان را آگاه ساخت. اگر نمونه‌های عملی ما همان سخنان باشند، آنگاه به طور طبیعی توجه مردم نیز به سوی ما جلب خواهد شد. آن حضرت یک نمونه از خود بیان فرمودند که یک تحصیلدار بود که با من بحث می‌کرد. من او را نصیحت می‌کردم، او مرا مسخره می‌کرد، اما من نیز او را رها نکردم. من گفتم تو را رها نخواهم کرد، پیوسته به تو خواهم گفت و تو را نصیحت خواهم کرد. آن حضرت شاید طبیعت سعید او را دیده بودند. به هر حال می‌فرمایند که در نهایت با پایداری به این کار ادامه داد و زمانی چنان فرارسید که او با صدای بلند حق کنان شروع به گریه کرد و از من طلب بخشش نمود. کجا مسخره می‌کرد و استهزا می‌نمود و کجا حالتی پیدا کرد که شروع به گریه کرد. پس آن حضرت می‌فرمایند که گاهی انسان سعید چنان به نظر می‌رسد که گویا شقی و بدبخت است، اما در حقیقت او سعید است. هنگامی که با پیگیری و مطابق فهم او و با بکارگیری حکمت پیوسته با او سخن گفته شود، او می‌فهمد. فرمودند به یاد داشته باشید که برای هر قفلی یک کلید وجود دارد. برای هر قفل یک کلید است. برای سخن نیز یک کلید است و آن شیوه مناسب است. باید با شیوه مناسب سخن گفت. آن حضرت می‌فرمایند همان گونه که در داروها دارویی برای شخصی سودمند است و دارویی برای چیز یا بیماری دیگری، به همین ترتیب هر سخنی در قالبی خاص می‌تواند برای شخصی خاص مفید باشد. این گونه نیست که با همه به طور یکسان سخن گفته شود. بیان کننده باید چنین باشد که اگر کسی بد بگوید، او بدی را به دل نگیرد، بلکه کار خود را انجام دهد و خسته نشود. طبع پولداران بسیار ظریف است و آنان از دنیا غافلند.
بسیاری از سخنان را حتی نمیتوانند بشنوند. باید در فرصتی و در قالبی با نهایت نرمی آنان را نصیحت کرد. باید به هر طبقه‌ای نصیحت کرد، هم به امرا و هم به فقرا. شیوه تبلیغ به پولداران را چنین بیان فرمودند که با توجه به موقع و محل هرگاه فرصت دیدید سخن نصیحتی بگویید. سپس در این زمینه آن حضرت مثال حضرت ابن عربی را بیان می کنند که می نویسند چرا خداوند متعال به حضرت موسی علیه السلام دستور داد که با فرعون با نرمی رفتار کند. راز آن این بود که خداوند متعال می دانست که سرانجام ایمان نصیب او خواهد شد، چنان که می نویسد واژه آمنت از دهان او خارج شد. سرانجام هنگامی که او در حال مرگ و غرق شدن بود همین واژه را گفت که آمنت. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه درباره تبلیغ مثال حضرت یوسف علیه السلام را بیان می کنند که هنگامی که حضرت یوسف علیه السلام به زندان انداخته شدند 2 زندانی دیگر نیز آنجا بودند. در بیان این موضوع ایشان می نویسند که حضرت یوسف علیه السلام برای جلب توجه آنان با حکمتی شگفت عمل کردند، چون این خطر وجود داشت که با تبلیغ آنان دچار اضطراب شوند. از این رو ابتدا آنان را اطمینان داد که وقت زیادی نخواهند گرفت، بلکه پیش از آمدن قضا آنان را فارغ خواهند کرد. این کار را برای آنان انجام دادند که آنان مضطرب نشوند و با دقت گوش دهند. معلوم می شود که حضرت یوسف علیه السلام فرصت تبلیغ نمی یافتند. ایشان سؤال آنان را که درباره تعبیر خوابها پرسیده بودند غنیمت شمردند و دریافتند که اگر پیش از برآورده شدن نیازشان تبلیغ کنم ناچار به شنیدن خواهند بود. سپس ایشان مثال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را بیان کردند. یک مثال حضرت یوسف علیه السلام است و مثال دوم مثال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در آغاز هنگامی که آن حضرت ادعای خود را مطرح کردند و می‌خواستند اهل مکه را تبلیغ کنند، آنان از این کار کناره‌گیری می‌کردند و تبلیغ را نمی‌شنیدند. سرانجام ایشان ترتیب یک دعوت را دادند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خواستند با اطعام تبلیغ کنند، اما آنان برخاستند و رفتند. بعد از آن حضرت این تدبیر را به کار بردند که بار دیگر دعوت دادند و پیش از آمدن قضا آنان را از ادعای خود آگاه ساختند. آنان به انتظار قضا ناچار به نشستن بودند. از این رو آن حضرت فرصت یافتند سخن خود را به گوش آنان برسانند. از این آیه شیوه وعظ پیامبران نیز معلوم می شود. پس در پیروی از آنان هنگام وعظ و نصیحت باید همواره این نکته را در نظر داشت که سخن گفته شود اما بر دیگران سنگین نگذرد. یعنی یک اصل بیان شد که سخنی بگویید که هم درست باشد اما به گونه‌ای گفته شود که بر دیگران بار و سنگینی تحمیل نکند. پس باید با حکمت سخن گفت و این نکته را همواره پیش چشم داشت. در زمانی که حتی تصور مسلمان شدن اروپا نیز ممکن نبود، حضرت مسیح موعود علیه السلام مقالات خود را به زبان انگلیسی ترجمه کردند و در اروپا توزیع نمودند و هنگامی که خداوند متعال به ایشان جماعت عطا فرمود به آنان توصیه کردند که جهاد یکی از اجزای اساسی اسلام است و در هیچ زمانی نمیتواند آن را ترک کرد، همانگونه که نماز، روزه، حج و زکات از احکام اسلامند که عمل به آنها در هر زمانی ضروری است. به همین ترتیب جهاد نیز از اعمالی است که در هر زمان باید به آن عمل شود. پس این است شیوه جهاد. در این زمان جهاد چیست؟ به ما این اتهام زده می شود که ما جهاد نمی کنیم. ما جهاد می کنیم اما شیوه تغییر کرده است. درباره این موضوع بحث ها در جریان است. مسلمانان غیر احمدی ما را متهم می کنند که جهاد نمی کنیم و منکر جهاد هستیم، در حالی که جهاد همان است که ما انجام می دهیم، یعنی با تبلیغ پیام را می رسانیم. در دنیا اسلام و احمدیت را تبلیغ می کنیم و از طریق احمدیت مردم را با تعلیم اصیل اسلام آشنا می سازیم. در آفریقا، اروپا، آمریکای جنوبی، آمریکا، استرالیا و جزایر نیز مراکز تبلیغ ما وجود دارد. پس همه اینها برای چیست؟ این همان جهادی است که ما انجام می دهیم. از این رو گفتن اینه که ما قائل به جهاد نیستیم نادرست است. بله، همان گونه که گفتم شیوه جهاد تغییر کرده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که اکنون جهاد شما جهاد به وسیله قلم است. نوک قلم‌های شما نوک شمشیرها هستند.
پس با آن جهاد کنید. این کار اشاعه دین است و زمان آن فرا رسیده و برای آن ضروری است. پس جهاد با قلم را انجام دهید. پس باید همواره این نکته را در نظر داشت و به دنیا گفت که شما با ما درباره چه چیز بحث می کنید که مسیح موعود نیست یا مسیح موعود نباید این گونه می آمد. این نادرست است. از یک سو بنگرید. ما باید به درستی به آنان بگوییم که قرآن و حدیث چه میگویند. از یک سو میپذیرند که مسیح و مهدی خواهند آمد و از سوی دیگر انکار هم میکنند. اگر ما وارد بحث‌های لفظی و جدل‌های بی‌ثمر شویم هیچ فایده‌ای نخواهد داشت. باید به آنان گفت که هدف اصلی ما غلبه اسلام بر جهان است، زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای تمام جهان به عنوان نبی و رسول مبعوث شدند. امروز جمعیت ما حتی کمتر از 1/4 جمعیت جهان است. تا زمانی که جهان را زیر پرچم اسلام نیاوریم چگونه میتوانیم بگوییم که کار بزرگی انجام داده ایم؟ امروز وظیفه ما این است که چنین جهادی انجام دهیم و تنها در این صورت جهاد ما موفق خواهد بود. وگرنه این جهادی که برخی مسلمانان میخواهند انجام دهند آیا جهادی کارآمد است؟ آیا نتیجه ای از آن به دست می آید؟ هیچ نتیجه حاصل نمی شود. پس این همان جهادی است که هر احمدی باید انجام دهد، همان جهادی که حضرت مسیح موعود علیه السلام درباره آن ما را آگاه ساختند. نه جهاد با شمشیر که نتیجه ای نیز برای مسلمانان به بار نیاورده است. در هر جا آنان دچار خواری می شوند، اما با عقل و حکمت. اینها همان سخنانی است که من با آنان گفتم. ابرازهای تبلیغ را با حکمت به کار گیرید و با خداوند متعال رابطه ایجاد کنید. به مربیان نیز لازم است که با تربیت افراد جماعت چنین سپاهی آماده کنند که این جهاد را انجام دهند. و من به مربیان میگویم که بر عهده آنان مسئولیتی بسیار بزرگ است. آنان نباید تنها به تربیت جماعت بسنده کنند، بلکه همراه با این تربیت باید افراد را به رابطه با خداوند متعال پیوند دهند. هر جا که چنین کنند هم علم آنان را افزایش دهند و هم آنان را برای این جهاد آماده سازند. هنگامی که چنین کنند تنها در آن صورت به عهد خود وفا کردند. حضرت مسیح موعود رضی الله عنه در نصیحت به مربیان یک بار فرمودند که تبلیغ چگونه باید انجام شود و یک مربی چگونه باید باشد. بلکه در 2-3 نوبت این نصایح را برای مربیان بیان فرمودند، اما آنها طولانی هستند. اگر زمان فرصت شد آنها را بیان خواهم کرد. در اینجا خلاصه کوتاهی از این نکات ضروری آنها را بیان می‌کنم. نخستین نکته این است که یک مربی باید دارای تزکیه نفس باشد. او خود باید در پی تزکیه نفس بکوشد و سپس در جماعت نیز برای تزکیه نفس تلاش کند. باید به نماز تهجد عادت داشته باشد و سپس جماعت را نیز به عبادت‌ها متوجه کند. خود باید قرآن کریم را با عمق مطالعه کند و افراد جماعت را نیز به مطالعه قرآن متوجه کند. اگر قرار است داعیان الی الله تربیت شوند، شیوه باید چنین باشد که انسان خود به ذکر الهی توجه کند و افراد جماعت را نیز به آن متوجه کند. آن حضرت به این نکته نیز متوجه ساختند که داشتن کتابخانه شخصی نیز بسیار ضروری است، زیرا شوق مطالعه را ایجاد می کند. به همین ترتیب امروزه گرچه رواج کتاب کمتر شده است، اما در وبسایت الاسلام کتاب‌های فراوان و مقدار زیادی از ادبیات جماعت موجود است. کسانی که توفیق خرید کتاب ندارند یا آن گونه شوقی در آنان ایجاد نمی شود، دست کم به این سمت توجه کنند و زمانی را برای مطالعه تعیین نمایند. سپس تفکر بر خداوند متعال است که باید بسیار زیاد باشد. انسان نباید خوشامدگو باشد. باید خداوند متعال را وسیله هر چیز بداند، زیرا تنها از طریق خداوند متعال است که هر چیز به ما میرسد. باید روابط با مردم را بهبود بخشید. روابط عمومی با ما نیز ضعیف است و به همین دلیل میدان تبلیغ محدود می شود. به این سمت نیز باید توجه کنیم. بسیار اندکند کسانی که به گسترش روابط توجه دارند. هنگامی که ما در این زمینه پیشرفت کنیم و تیم خود را نیز پیش ببریم، میدانهای تبلیغی ما نیز بیش از پیش گشوده خواهد شد. سپس باید جرأت رد بدی با شجاعت را نیز داشت. این نیز یک ویژگی بسیار بزرگ است که باید در مربی وجود داشته باشد و او باید آن را در جماعت نیز ایجاد کند. باید عادت به پایداری داشته باشد. این گونه نباشد که 4 روز نیکی انجام دهد، شور تبلیغ نشان دهد یا عبادت کند و سپس همه را فراموش کند، بلکه همان گونه که خود با پایداری بر این امور استوار باشد، این روحیه را در جماعت نیز ایجاد کند. هنگامی که مربیان خود به عمل پایبند باشند، بیگمان روحیه در جماعت نیز پدید خواهد آمد. در آن صورت داعیان الی الله آماده خواهند شد که بتوانند به درستی پاسخ مردم را بدهند و حالت خواری نخواهند داشت. همان گونه که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند: کسانی که زبان می آموزند شیوه تبلیغ را فرا نمی گیرند، بلکه اصل اساسی علم است. سپس باید عادت به تفکر و تدبر داشته باشند.
باید با خداوند متعال رابطه داشته باشند. اینها امور بسیاری است که همه باید در یک مربی وجود داشته باشد و هم باید بکوشد آنها را به جماعت بیاموزد. اگر چنین شود آنگاه انقلابی عظیم است که ما میتوانیم ایجاد کنیم. تنها در آن صورت شایسته خواهیم بود که پرچم پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را در جهان به اهتزاز درآوریم و تنها در آن صورت میتوانیم مسلمانان را نیز با حقیقت مسیح موعود و مهدی موعود آشنا کنیم و آنان را به بیعت با ایشان دعوت نماییم. پس مسئولیت‌های بسیاری است که باید به ادای آنها توجه کنیم و این نیازمند است و در این میان مربیان ما نقش بسیار بزرگ و ضروری دارند. خداوند متعال به همه توفیق انجام آن را عطا فرماید و به داعیان الله نیز توفیق دهد که علم صحیح به دست آورند، با خداوند متعال رابطه برقرار کنند و سپس پیام اسلام و احمدیت را بر هر گوشه جهان برسانند. آمین. दुनिया के हर कोने में पहुंचाने वाले हों. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.